محمد یوسف الیف با نشر یک ویدیو از جای حادثه در گروه فیسبوکی خبرهای روز خبر داد که نیمه دوم روز 8 انور در نزد بازار کاروان، بزرگترین بازار شهر دوشنبه، یک اتوبوس به سه ماشین دیگر برخورد کرده و همچنین سه راهگذر را پخش کرده است. با گفته شاهدان هنگام راندن اتوبوس راننده آن یا از هوش رفته است یا دلش از کار مانده است. در ویدیو دیده می شود که اتوبوس از اداره خارج شده ماشینا و آدمان سر راهش را پخش می کند. آدمان به طرف اتوبوس دویده آن را به دست مند کردنی می شوند. صداهای به گوش می رسد که به یاری تعجیلی زنگ زنید. اتوبوس بالاخره من می کند. در نوار دیده می شود که کارمندان بازرسی دولتی اتومبیلی نیز به جای حادثه رسیدند و آدمان تلاش دارند تا راهگذرانی را که در زیر چرخ اتوبوس ماندند بیرون بکشند. طوری در نوار دیده می شود حادثه در نزد گردش در روبروی لوحه I love you کاروان روی داده است. مقامات این حادثه را شرح ندادند.